آلبرت انیشتین کسی بود که فرمول معروف E=mc² رو 34 سال قبل از جنگ جهانی دوم کشف کرده بود. گفته میشه که انیشتین از مدت‌ها قبل میدونسته که میشه هسته اتم رو شکافت و به انرژی زیادی دست پیدا کرد که میشه با اون بمب ساخت، اما نمیخواسته درباره این موضوع حرفی بزنه. وقتی انیشتین متوجه شد که آلمانی‌ها شاید بتوانند در ساخت زیرساخت‌های بمب اتم موفق شوند، در آگوست 1939 با تشویق تعدادی از فیزیکدانان نامه‌ای به رئیس جمهور روزولت نوشت. دولت تصمیم گرفته بود تحقیقات روی اورانیوم رو فعلا دنبال نکنه، چون فیزیکدانان دانشگاه کلمبیا به اونا گفته بودن که فعلا احتمال دسترسی به بمب اتم از روی اورانیوم خیلی کمه. اونها فکر میکردن که اگر انیشتین نامه بنویسه احتمالا مورد توجه روزولت قرار میگیره و همینطور هم شد. آلبرت انیشتین نوشت تا هیتلر تمام دنیا رو خراب نکرده باید زود باشیم. یافته‌های 4 ماه اخیر آلمانی‌ها نشان می‌دهد ایجاد زنجیره هسته‌ای کاری شدنی است. به اون هشدار داد که آلمان‌ها در حال کار بر روی یک سلاح جدید و قدرتمند هستند، یک بمب اتمی. اکنون به نظر می‌رسد این امر در آینده نزدیک می‌تواند محقق شود. واکنش روزولت به این نامه جالب بود. 3 نفر از دانشمندانی که در یک آزمایشگاه تو برلین داشتن تحقیقات میکردن به نتیجه میرسن که تاریخ رو قرار بود تغییر بده. اونا اتم اورانیوم رو شکافتند و فهمیدن انرژی خارج شده از اون به قدری زیاده که میشه باهاش یک بمب ساخت و متوجه شدن که سلسله زنجیره شکافت هسته‌ای چه شکلی صورت میگیره. اما مشکل اصلی زیرساخت‌های ساخت بمب بود، چون اونا فقط روش ساخت بمب رو تا الان پیدا کرده بودن. انیشتین کسی بود که فرمول E=mc² رو کشف کرده بود و این یعنی جرم ماده ازش همونقدر میتونه از هسته‌اش انرژی بیرون بیاد و از اونجا که اورانیوم اتم خیلی سنگینی بود پس میشد ازش انرژی خیلی زیادی خارج کرد. البته با شکافته شدن یک اتم نه، وقتی به شکل زنجیروار اتم ها پشت هم شکافته میشن میتونن انرژی زیادی از خودشون به جا بذارن. گفته میشه انیشتین از سالها قبل همچین فرمولی رو میدونست و میتونستن که ازش بمب درست بکنن، ولی هیچ وقت نخواسته همچین چیزی رو بگه. وقتی انیشتین متوجه شد که آلمانی‌ها به چنین چیزی رسیدن، به رئیس جمهور روزولت نامه نوشت. اون حدس میزد که آلمانی‌ها بتونن به زیرساخت‌های ساخت بمب هم دسترسی پیدا کنن و بمب رو درست بکنن. با تشویق تعدادی از دانشمندان دیگه، انیشتین به همراه دوستش لئو زیلارد نامه رو مینویسه و انیشتین اون رو امضا میکنه و قرار میشه از طریق یکی از دوستانشون که در بانک وال استریت بود برای کاخ سفید ارسال بشه. الکساندر به اونها میگه اونا قبلا با روزولت صحبت کرد، اما دولت تصمیم گرفته که پروژه اورانیوم رو دنبال نکنه، چون فیزیکدانان دانشگاه کلمبیا گفته بودن احتمال رسیدن به نتیجه‌ای خیلی کمه. اونا حدس می‌زدن که اگر انیشتین نامه رو بنویسه حتما روزولت بهش توجه میکنه. انیشتین مینویسه هیتلر تا تمام دنیا رو خراب نکرده باید زود باشیم. تحقیقات 4 ماه اخیر آلمان نشان داده واکنش زنجیره‌ای هسته‌ای کاری شدنی است و به اون هشدار داد نازی‌ها در حال کار بر روی یک بمب جدید و خطرناک هستند. اکنون به نظر میرسد این امر در آینده نزدیک میتواند محقق شود. اون روزولت رو تشویق کرد تا برنامه مشابهی رو در ایالات متحده پیگیری کنه، کارگروهی تشکیل بده و با فیزیکدانانی که بر روی واکنش‌های هسته‌ای کار میکنن ارتباط برقرار کنه. روزولت که درگیر جنگ بود تا 2 ماه جوابی نداد و این موضوع فیزیکدانان رو ترسوند که احتمالاً روزولت چنین چیزی رو جدی نگرفته. اما نه، روزولت متوجه این خطر برای آمریکا شده بود و نامه انیشتین در 1939 به آغاز تلاش آمریکا برای ساخت بمب اتم منجر شد. اما خود انیشتین توی این فرایند شرکت نمیکنه. 2 تا دلیل براش گفتن. بعضی گفتن خودش نخواست شرکت کنه به دلیل تمایلات صلح‌جویانه‌ای که داشت و نمیخواست بمب تولید کنه، اما عده‌ای میگن اون رو در پروژه منهتن راه ندادند. در ژوئیه 1940 اطلاعات ارتش آمریکا مجوز امنیتی برای انیشتین رو صادر نکرد. در مدتی که انیشتین در آمریکا بود هیچ وقت FBI دست از سر انیشتین بر نداشت و اون همیشه تحت کنترل بود، چون اونا احتمال میدادن که اون جاسوس شوروی میتونه باشه. همیشه تلفن‌هاش شنود میشد، نامه‌هاش رهگیری میشد و حتی سطل آشغال خونش هم میگشتن که ببینن چیزی میتونن ازش پیدا کنن یا نه. این تردید از دیدگاه‌های سیاسی اون و حامی حقوق بشر نشأت گرفته بود. صدها دانشمندی که توی این پروژه بودن از مشورت با انیشتین منع شدن. این به این علت بود که دوست دختر انیشتین مارگاریتا از شوروی بود. آمریکا حدس میزد که این زن میتونه جاسوس شوروی باشه و درست هم بود. این زن به همراه
همراه همسرش هر دو جاسوس بودن و برای همین به انیشتین نزدیک شده بودن. داستان این زن چیه؟ قرار میشه که از انیشتین یک مجسمه درست بکنن. بعد یک مرد مجسمه ساز قرار میشه این کار رو انجام بده. انیشتین میره تو خونهشون و میشینه روبروی این مرد تا چند روز مجسمهش رو درست بکنه و کم کم انیشتین با زن این آقا آشنا میشه و اونجا با هم دیگه دوست میشن و از اونجا دیگه رابطهشون شروع میشه. توی اینجای داستان انیشتین همسر نداشت. یک مروری از قبل بکنیم. گفتیم که وقتی پیش اون خانواده میره عاشق دخترشون میشه و اونها از همدیگه خوششون میاد. بعد که میره دانشگاه اون رو ول میکنه و با یک دختر باهوش ازدواج میکنه، اما بعد از چندین سال اون رو طلاق میده و بعدش که به آمریکا میاد و همون اواخر که توی آلمان بود با دختر خالش ازدواج میکنه و بعد مدتی اون فوت میکنه و الان انیشتین بدون همسر بود و با افراد مختلفی ارتباط داشت. معمولا کارهاش رو منشیاش براش انجام میدادن و یه منشی داشت که ازش پرستاری میکرد. بیشتر در کنار منشیاش بود، اما الان که 40 سالش شده بود با این خانم ارتباط برقرار میکنه. بعد این خانم ازش بچه دار میشه و از همسر قبلیش جدا میشه و با انیشتین ازدواج میکنه. برگردیم سراغ بمب اتم خودمون. آمریکایی‌ها هنوز دانش لازم برای ساخت بمب رو نداشتن. در سال 1940 و 41 یافته‌هایی پیدا میشن که نشون میدن این کار کاملا شدنیه و میتونن برنامه‌ریزی دقیقی براش انجام بدن. از اینجا به بعد ساخت بمب اتم به اولویت اصلی آمریکا تبدیل میشه. در دسامبر سال 1941 آمریکا پروژه منهتن رو راه اندازی کرد زیر نظر دکتر اوپنهایمر و این موضوع اپیزود بعدی ما میشه. اگر میخواید درباره این موضوع کامل بدونید حتما کانال رو سابسکرایب بکنید، چون تو اپیزود بعدی براتون یک سورپرایز هم داریم. امریکا بعد از صرف میلیون ها دلار در سال 1945 3 ماه بعد از خودکشی هیتلر به بمب اتم دست پیدا میکنه. در 6 آگوست یک بمب اتم روی هیروشیما و 3 روز بعد 9 آگوست بمب اتم دوم رو روی ناکازاکی میندازه. تا پایان سال 45 بیش از 200,000 نفر کشته شدند. بعد از این واقعه روزنامه تایم عکس انیشتین رو در کنار انفجار قارچی شکل بمب اتم انداخت و از اینجا بود که انیشتین یکی از متهمان ساخت بمب اتم شناخته شد. این بیشتر به علت شهرت انیشتین و شناخته تر بودن اون هست. بجز اینکه انیشتین در پروژه مستقیما شرکت نداشت، در ضمن اون در روزهای آخر هیتلر قبل از اینکه آلمان کامل شکست بخوره به روزولت یک نامه مینویسه و میگه پروژه رو متوقف کنید. آلمان دیگه روزهای آخرشه و ما نیازی به بمب اتم نداریم. و اما این دیگه دیر شده بود. فرمول E مساوی MC2 که انیشتین آن را کشف کرده بود یک فرمول کلی بود و ربطی به ساخت بمب اتم نداشت. انیشتین خودش میگه من خودم رو پدر انرژی اتمی نمیدونم و سهم من در اون کاملا غیر مستقیم بود. اما باز روزنامه‌ها مکرراً از انیشتین میخواستن نقش خودش رو در این واقعه توضیح بده. وقتی سردبیر یک مجله ژاپنی از او پرسید با اینکه نتایج وحشتناک بمب اتم را میدانستید چرا در این پروژه شرکت کردید، انیشتین پاسخ داد سهم من فقط نوشتن یک نامه به روزولت بود، آن هم از ترس اینکه آلمان‌ها زودتر به این فناوری دست پیدا کنند. البته او بعداً از همین کارش هم پشیمان شد و در مصاحبه‌ای گفت اگر میدانستم آلمان‌ها به همچین فناوری دست پیدا نمی‌کنند اصلاً چنین پیشنهادی را نمیدادم. انیشتین در یکی از مصاحبه‌هاش حرف جالب و تأمل برانگیزی زد که دوست دارم در اینجا به اون اشاره بکنیم. وقتی مصاحبه‌گر از انیشتین پرسید نظرتان درباره جنگ جهانی سوم چیست؟ انیشتین پاسخ داد نظری درباره آن ندارم، ولی میدانم جنگ جهانی چهارم مردم با چوب و سنگ باید با هم بجنگند. اتفاق بعدی در زندگی انیشتین پیشنهاد ریاست جمهوری اسرائیل بود. به او پیشنهاد شد رئیس جمهور بشود، اما او قبول نکرد و در ضمن او هیچ وقت با کشتن فلسطینی‌ها موافق نبود و چند ماه قبل از فوتش یک بیانیه مشترک با راسل فیلسوف بریتانیایی مشهور امضا می‌کند که به بیانیه راسل انیشتین معروف است. مانیفست راسل انیشتین درباره سلاح‌های کشتار جمعی هشدار میداد. برای مثال توی اون میگفت ما به عنوان یک انسان باید همه چیز را بجز انسانیت خودمان فراموش کنیم. اگر بتوانیم چنین کاری انجام دهیم راه به سمت بهشتی جدید باز است و در غیر این صورت ما به سمت مرگ جهانی حرکت میکنیم. و سرانجام انیشتین در 76 سالگی فوت کرد. اون یک وصیت جالبی هم میکنه، میگه که پیکر من رو بسوزونید. اما وقتی یک دکتر پاتولوژیست اومده بودن برای کالبد شکافی انیشتین مغز اون رو دزدید. اون دکتر مجوزی برای این کار نداشت، ولی میگفت که از پسر انیشتین رضایت گرفته. اون میخواست که روی مغز انیشتین کار بکنه و تفاوت مغز اون رو با دیگر افراد متوجه بشه، اما اون نمیتونه کاری از پیش ببره. چرا؟ چون تخصص لازم رو در این کار نداشت و در ضمن دکتری هم با اون برای این کار همراه نشد. اون فکر میکرد بعد از این موضوع دکترهای زیادی میان و یه گروه تشکیل میدن تا روی مغز انیشتین کار کنن، ولی همچین اتفاقی نیفتاد.
افتاد تا چندین سال بعد که یک خبرنگار به دنبال اون دکتر میگرده و سعی میکنه اون رو پیدا کنه. وقتی این دکتر رو پیدا میکنه از اون میپرسه با مغز انیشتین چیکار کردی؟ اونم میگه همینجا دارمش و میره یه قوطی میاره که حاوی مغز انیشتین بود. اونها این مغز رو میگیرن و قرار میشه یک گروه پزشکی روی این کار بکنن. به نتایج جالبی میرسن. اونا متوجه میشن اون بخش مغز که کارکرد ریاضی رو بر عهده داره 15% از باقی افراد بزرگتره و روی مغز انیشتین هم سلول ها به شکل دیگری چیده شده بودن و یک شکل خاص رو به وجود آورده بودن. و البته ما هنوز نمیدونیم چقدر واقعا این حرف درسته و چقدر تاثیر داشته. بعضی پژوهشگرا کلا این تحقیقات رو باطل میدونن. دوستان، اپیزود آلبرت انیشتین از بمب اتم تا ریاست جمهوری اسرائیل به پایان رسید. اگر فکر میکردید کار ما تونسته به شما چیزی اضافه بکنه، حتما ما رو سابسکرایب کنید تا اپیزود بعدی ما رو از دست ندید و با لایک کردن میتونید از ما حمایت کنید. حتما ویدیوهای ما رو با دوستانتون به اشتراک بذارید و نظرتون رو هم همین الان برامون کامنت بذارید که ما بدونیم نظر شما چیه.